زمانی که ما این پیج رو تأسیس کردیم، یکی از مهمترین شبهات شما درباره ملافه‌های اتاق‌های هتل بود. اینکه آیا واقعا تمیز میشن، اینکه آیا تعویض میشن، اینکه آیا مراحل شستشوشون به شکل صحیحی انجام میشه، آیا اصلا شستشو میشن. خیلی از این سوالها پرسیده بودین و امشب نوبتی هم که باشه دیگه نوبت اینه که ما به همین سوالها پاسخ بدیم. بیاید با هم از اول شروع کنیم. خانه‌دار وارد اتاق شما میشه بعد از اینکه شما رفتید. یک چرخ‌های بزرگی دارن، احتمالاً دیدید. وقتی وارد اتاق میشن یکی از اولین کارهایی که میکنن اینه که پارچه‌های اتاق، یعنی همون حوله، ملافه، پتو، اینها رو مستقیما برمی‌دارن و میندازن توی اون چرخی که دارن. یعنی یکی از اولین کارهایی که خانه‌دارها میکنن توی چک کردن اتاق و تمیز کردن اتاق همینه. منتها حالا تو این پیج انقدر اساتید خانه‌داری هستن من خیلی جسارت نمی‌کنم توضیح بدم. منتها بعدش میرن سراغ بخشایی از اتاق که حالا نمیشه اونها رو برداشت برد شست، مثل پرده ها، مثل کف اتاق اگه موکت باشه یا هر چیزی. مینیبار اتاق رو چک میکنن، سرویس ها رو ضد عفونی میکنن، اونا رو بعدا توضیح میدم. این چرخ بزرگی که پر از حوله و ملافه و روبالشتیه میبرن توی آسانسور و از همونجا مستقیما میرن بخش لاندری یا خشکشویی هتل. چرخ رو میذارن اونجا، مسئول لاندری تمام ملافه ها رو در میاره از توی اون چرخ. ملافه ها میره توی یکی از ماشین های لباسشویی که ماشین های لباسشویی صنعتی خیلی بزرگه. حوله ها میره توی یه دستگاه و به تناسب جنس پارچه هر کدوم توی یک دستگاه شستشو میشه، ضد عفونی میشه با دمای بسیار بالا و خانه‌دار در عین حال که اینها رو تحویل میده یک سری ملافه و پتو و حالا حوله و اینهای استریل شده از همون واحد لاندری تحویل میگیره که توی پک هست معمولا و تا شده است و توی آخرین مراحل نظافت و آماده سازی اون استریل شده ها رو میارن و میچینن داخل اتاق که به نفر بعدی اتاق تقدیم بشه. در ویدیوی فردا شب صحبتی داریم راجع به این که چطور در برابر گال، ساس، انگل‌ها و شپش میتونیم ضد عفونی انجام بدیم، میتونیم این موجودات موذی رو از خودمون دور کنیم و اگر خدایی نکرده درگیرشون شدیم در سفر بعد چیکار کنیم. پس همراه ما باشید.